إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ای پیامبر بگو اون یکتاست و الله غنی بی نیاز هست، نه کسی را زاده و نه زاده شده و هیچ کس همسان او، کفو او، برابر او وجود ندارد در مقابل خدا کسی دیگر باشد. این سوره شناسنامه خدا را بیان فرموده است، هم توحید احدی هم توحید واحدی بیان نموده است، هم کلمه صمد در این آمده است، الصمد که بسیار معانی ظریف و لطیف در خود دارد که این صمد چیز در روایات آمده که لا جوف له، صمد آن ذاتی است که جوف نداره، یعنی تو پره. حالا این بحث های عمیقی هست که تو پر هست یعنی چجوری هست. ما میگیم خداوند همه جا هست، اگر خداوند همه جا باشد جایی برای دیگری نمیگذارد، وقتی جایی برای دیگری نمیگذارد پس جز او هیچ چیز نیست. یکی هست و هم یکتاست، یعنی اجزا نداره، غیر از اون هم کسی دیگر نیست، نمیتواند باشد چون همه جا را اون پر کرده است. وقتی همه جا را اون پر کرده است کسی دیگر نمیتواند باشد. از چه نتیجه گرفتیم؟ وجود ذاتی و حقیقی متعلق به ذات احدیت، ذات حق اقدس خدای متعال است، ولی باقی وجودها هیچ استقلالی ندارند. تمام این عوالم، کائنات، کهکشانهای میلیاردی، انسان همش وابسته عین فقر و عین تعلق به خداوند هستند. پس یک ذات مستقل حی و قیوم خداوند وجود داره، باقی همش وابسته و عین وابستگی به خداوند هستند. سلام علی من اتبع الهدى.